کجای دنیا دیدیم که نوزادها با بدهکاری به دنیا بیان؟ آمریکا تنها کشوریه که یه سایتی داره به این آدرسی که اینجا میذارم، بهش مراجعه میکنی، دقیقه به دقیقه بدهکاری کشور آمریکا رو بهت نشون میده. یه قسمتی از این سایت که بری، هر نوزادی که در آمریکا به دنیا میاد مقدار بدهی که از پدرش و پدر بزرگش گردن این بچه هست رو نشون میده. این آمریکایی که ما الان سودای مذاکره باهاش رو داریم بزرگترین بدهکار دنیاست. یکی از بزرگترین کلاهبرداری های آمریکا بحث آقا دلار اونه. اینها کاسب جنگن. جنگ جهانی دوم اسلحه میفروختن به کشورهای اروپایی، به موازات اسلحه فروشی کشورهای اروپایی رو مقروض خودشون کردن. کشورهای اروپایی مجبور شدن اندوخته طلا و پشتوانه ثروت کشورشون رو به آمریکا منتقل بکنن. آمریکا به پشتوانه طلای کشورهای اروپایی شروع به چاپ اسکناس کرد. ما مفهوم پول رو در انگلیسی دو تا برداشت داریم، یک کارنسی و دو مانی. مانی پولیه که پشتوانه داره. پشتوانه اون اسکناس ها طلای کشورهای اروپایی بود. اما بعد از مدتی رئیس جمهور فرانسه متوجه شد که آمریکا 8 برابر از ذخیره طلای خودش کاغذ دلار چاپ کرده و ریخته تو بازارهای جهانی. اعلام میکنه و تمام اروپایی ها هجوم میارن به بانک های امریکا تا ذخیره طلاشون رو از اونجا پس بگیرن. اینجا بود که نشست برتون وودز اتفاق میفته. در نشست برتون وودز به این شکل تصویب میشه که کاغذ دلار خودش پشتوانه تلقی بشه بدون اینکه پشتوانه طلا یا زمین داشته باشه و از اونجا نقطه عطفی شد که دلار آقای دنیا بشه. یه تکه کاغذ. آمریکایی ها اومدن جادوی کاغذ رو آوردن. یه دستماله. زمانی که تا میشه تبدیل میشه به $100 و این رو تو میتونی پاره بکنی. سال 98 امام جامعه اسلامی حکم حصر آقایی دلار رو داد و فرمود جادوی پولی امریکا باید از بین بره. ایشون از واژه جادو استفاده کرد چون این فقط یک کاغذه که طی یک فرایند شبه جادو میان و به این بها میدن، پولی که پشتوانه نداره و کارنسی تلقی میشه. ما به ابر بدهکار دنیا و ابر کلاهبردار دنیا باید التماس مذاکره بکنیم